سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع اوپنسوزه بپردازیم. شروع توسعه این توزیع از کشور آلمان بوده، از معماری‌های خیلی زیادی از جمله x86-64 پشتیبانی میکنه و یه توزیع مستقل هم هستش، یعنی بر پایه یک توزیع دیگه نیست و ما به همراه میزکارهای خیلی مختلفی هم میتونیم این توزیع رو نصب بکنیم. حالا قبل از اینکه بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع، باید در نظر داشته باشیم که این توزیع دو تا نسخه لیپ و تامبلوید داره که ما توی این نماوا میخوایم به نصب نسخه لیپ بپردازیم چون که پایدارتر هستش. حالا اگه تفاوتی که بین این دوتا توزیع وجود داره رو اگه بخوایم ببینیم، برای نمونه اگه صفحه لیپ رو باز بکنیم، لیپ پشتیبانی بیشتری داره و بسیار بسیار متمرکز روی پایداری، اما تامبلوید ویژگی های جدیدتری رو در اختیار ما قرار میده و همچنین آزادی بیشتری هم داره. البته این تامبلوید هم پایداری داره ولی خب به اندازه لیپ که بیشترین پایداری ممکن رو داره پایدار نیست. تامبلوید بیشتر به آزادی تأکید داره، به اینکه دستتون بیشتر باز باشه، در عین حال ساده هم هستا. خلاصه که هر دوتا توزیع اوپنسوزه واقعا فوق‌العاده است، ولی خب ما میخوایم توی این نماوا به نصب و بررسی نسخه لیپش بپردازیم. خب حالا اجازه بدین که بیایم سراغ نصب این نسخه. اینجا من شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید و پرونده ایزوی این توزیع رو انتخاب میکنم و اسمش هم مینویسیم به این شکل اوپن سوزه و توی این مرحله 20 گیگ هم فضا بهش اختصاص میدیم و یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدیم و منتظر میمونیم که ساخته و روشن بشه و همچنین تمام صفحهش هم میکنیم. خب حالا اینجا چند تا گزینه داریم. من میخوام که نصبش بکنم، واسه همین این گزینه دوم که اینستال لیپ هست رو انتخاب میکنم. خب این توزیع هم مثل توزیع فدورا از طریق مرورگر نصب کنندش اجرا میشه و ما اینجا مراحل نصب رو الان میتونیم طی بکنیم. خب الان مستقیم مثل این که شروع کرد به نصب، یا البته نه، این بیشتر پیکربندیه و احتمالاً گزینه هایی رو واسه نصب در اختیار ما در ادامه قرار بده و مثل این که نصب هنوز شروع نشده. خب الان میتونیم اینجا تنظیمات مختلفمون برای نصب رو انجام بدیم که حالا فکر نمی کنم خیلی تنظیماتی نیاز باشه اینجا ما انجام بدیم. و حالا اینجا واسه روت اگر یه گذرواژه‌ای تعیین بکنیم بهتره. من میام یه گذرواژه ساده میزنم، حالا اگر تایید بکنه به این شکل، مثل این که تایید نکرد، یه گذرواژه استاندارد وارد میکنم و اکسپت رو میزنیم. الان گذرواژه‌مون تعیین شد برای روت و میتونیم یه کاربر هم اینجا ایجاد بکنیم که من میام نام کامل و نام کاربریش رو میذارم یوزر و اکسپت رو میزنیم. خب الان هم واسه روتمون گذرواژه تعیین کردیم و همین که یه کاربر هم ساختیم. حالا بخشای دیگه‌ش هم میتونیم یه نگاهی بندازیم اگر تنظیمات و تغییراتی لازم داشت انجام بدیم که خب اینجا زیاد کاری نیازی نیست انجام بدیم، خودش تشخیص داده فضا رو. و حالا بخش سافت‌ور هم اگر نگاه بکنیم، اینجا نرم افزارهایی که مثلا نصب میشن رو میتونیم ببینیم و تغییر بدیم به این شکل. حالا خودش یه چیزایی رو انتخاب کرده که حالا ما چیزای دیگه ای رو نمیخوایم اینجا انتخاب بکنیم و تغییری اعمال
نمی کنیم اینجا. و حالا بخش نتورکش هم که کاری نداریم و اینجا حالا شاید بخوایم که کشورمون رو مثلا ایران انتخاب بکنیم. از بخش تایم زون ما میتونیم بیایم ایران رو انتخاب بکنیم. اگر من جستجو بکنم ایران رو برای من میاره و به این شکل سلکتش میکنم و حالا دیگه تغییر دیگه نیاز نیست که اعمال بکنیم و میتونیم این بالا اینستال رو بزنیم و بعد از زدن گزینه کانتینیو به این شکل نصب واسه ما آغاز میشه. خب الان نصب انجام شد و ما یه ریبوت میکنیم تا بتونیم این توزیع رو به صورت نصب شده داشته باشیم. خب اینجا میبینیم که گراب رو برای ما نصب کرده خودش و ما میایم و وارد اوپنسوزه میشیم. تنها مسئله که اینجا داریم اینه که برای ما میز کاری بالا نیومده. محیط کاربری گرافیکی الان ما نداریم. ما اول از همه باید ببینیم که اصلا محیط کاربری گرافیکی نصب شده داریم توی اوپنسوزه یا نه. خب اینجا من این دستور رو میزنم به این شکل patterns و اینجا هیچ اثری از میز کارهایی مثل گنوم یا KDE نمیبینم. پس ما محیط گرافیکی نصب شده نداریم و باید یه محیط گرافیکی نصب بکنیم که یا میتونیم گنوم نصب بکنیم یا میتونیم KDE پلاسما نصب بکنیم یا هر میز کار دیگه‌ای که من میز کار IceWM رو اینجا ترجیح میدم که نصب کنم، چون که تا به حال این میز کار رو تا اونجایی که یادمه تجربه نکردیم و من با این دستور میتونم میز کار IceWM رو نصب بکنم. حالا ما میتونیم یه Xinit هم بزنیم که دیگه چیزای اضافی نصب نشه و بتونیم که نصب رو سریعتر داشته باشیم. تا این سویچ تی و همچنین پترن رو من باید از اینجا حذف بکنم به این شکل. خب الان انتر رو میزنم. گذرواژه رو باید اینجا وارد بکنیم که من وارد میکنم به این شکل و منتظر میمونیم که بارگیریش بکنه این میز کار رو. خب الان حجمی که قرار بارگیری بشه رو به ما نشون میده 42 مگابایت کلن و ما تایید رو بهش میدیم. خب الان اگه نصب برای ما انجام شده باشه ما باید بتونیم که وارد حالت گرافیکی بشیم. من میام این دستور رو می نویسم set-default graphical .target. خب و حالا یه دستور دیگه باید بزنیم به این شکل systemctl isolate graphical .target. خب الان اتفاقی برای ما رخ نداد. خب الان دو تا احتمال وجود داره. اولین احتمال اینه که این میز کار ما اصلا نصب نشده و دومین احتمال اینه که این مدیر نمایش ما یا دیسپلی منیجر ما نصب نیست که ما میایم اینو بررسی میکنیم ببینیم که آیا دیسپلی منیجرمون نصب هست یا نه. توی اوپنسوزه واسه یه میز کارهایی مثل IceWM باید دیسپلی منیجر لایت دی ام رو داشته باشیم که من میام به این شکل بررسی میکنم که این لایت دی ام رو داریم یا خیر. خب مثل این که نداریم و باید این لایت دی ام رو نصب بکنیم به این شکل. خیلی راحت میتونیم نصب لایت دی ام رو انجام بدیم. خب 40 مگابایت هم واسه لایت دی ام میخواد بارگیری انجام بده که ما
بهش تایید رو میدیم تا بره بارگیری و نصب لایت دی ام رو انجام بده. حالا این وسط های بارگیری مثل این که به تحریم هم برخوردیم. حالا به هر حال من نمیدونم الان نصب به درستی انجام شده یا نه، مثل این که خطاهایی رو داشتیم موقع نصب. حالا من سعی میکنم که این لایت دی ام رو فعال سازی بکنم به این شکل و بله میگه که اصلا وجود نداره لایت دی ام و به خاطر تحریم ما متاسفانه نتونستیم که لایت دی ام رو به درستی نصب کنیم. خب الان من سعی کردم که تحریم ها رو دور بزنم. واسه اینکه مطمئن شیم تحریم ها دور زده شده میتونیم از یه تارنمای تحریم شده مثل developer.android.com یه پینگی بگیریم که خب همینطور که میبینید پینگ میده و تحریم ها دور زده شده. حالا ما دوباره میایم میز کارمون رو نصب میکنیم که مطمئن بشیم درست نصب شده. 42 مگابایت مثل این که میخواد دوباره بارگیری بکنه که خب حالا مشکلی هم نداریم و بهش اجازه بارگیری میدیم. خب الان دیگه ما به صورت کامل میز کارمون رو داریم و من دوباره این دوتا دستور رو میام و اجرا میکنم، شاید که بتونیم میز کارمون رو بیاریم بالا. خب مثل این که همچنان ما به لایت دی ام نیازمند هستیم و من لایت دی ام رو هم دوباره نصب میکنم. خب حالا من میام این رو فعال سازیش میکنم. دستورش رو ما قبلا زده بودیم و مثل این که بله فعال سازی میشه و میام میزنم sudo systemctl start light dm. خب مثل این که الان اینجا واسه ما مشکل وجود داره و من نمیدونم که چرا چنین خب من اینجا به جای لایت دی ام نوشتم لای دی ام. خب الان لایت دی ام رو نوشتیم به خطایی بر نخوردیم، منتها بازم میز کاری برای ما بالا نیومد. خب الان یه استارت ایکس میزنیم و به ما میگه که هیچ ایکس سروری نصب نداریم. من میام یه سیستم CTL get default میگیرم به این شکل و خب الان اینجا این گرافیکال تارگته، پس ما از اینجا مشکلی نداریم. حالا من یه ریستارت میکنم ببینیم که مشکل برطرف میشه یا نه. البته ریبوت باید بکنیم در اصل، شاید سودو میخواد سودو ریبوت. خب الان محیط گراف برای ما بالا میاد، ما وارد اوپن سوزه میشیم و منتظر میمونیم ببینیم که میز کار برای ما بالا میاد یا نه. خب الان ما باید وارد حساب کاربریمون بشیم اینجا که من سعی میکنم وارد بشم به این شکل. گذرواژم رو هم وارد میکنم و وارد میشم ولی همچنان هیچ میز کاری نداریم با اینکه میز کار نصب شده. حالا ما یه x11 اینجا شروع میکنیم نصب کنیم به این شکل. میایم و xorg x11 سرور رو نصب میکنیم و اینجا گذرواژه روت خودمون رو هم میزنیم طبعا و منتظر میمونیم که این x11 سرور رو برای ما پیدا بکنه. حجمی که میخواد بارگیری بکنه کلا 4 مگابایت. ما تایید میکنیم و منتظر میمونیم که بارگیری بشه. خب الان ما دوباره دستور استارت رو میزنیم و منتظر میمونیم که بالاخره میز کارمون بالا بیاد. خب الان من اینجا یه اشارهگر موشواره دارم. حالا میز کارمون خب خیلی میز کار ابتدایی هستش و من واقعا نمیدونم چطور باید باش کار بکنیم، ولی به هر حال الان میز کارمون رو داریم و احتمالاً هیچ نرم افزار و چیز جانبی هم خب نصب نیست دیگه.
به هر حال من اینجا سعی میکنم یه نوفچ بگیرم ببینیم که نوفچ رو به صورت پیش‌فرض داریم یا نه، که خب نوفچ رو نداریم و این یه جایگزینی مثل این که داره برای نوفچ به نام نئووفچ که ما میایم حالا این جایگزینش رو نصب میکنیم ببینیم که چطوره. نئووفچ به این شکل و اینجا میایم این که کلا حجم بارگیریش 127 کیلوبایت هست رو نصبش میکنیم. حالا من نمیدونم تصویر رو آیا میشه بزرگتر کرد یا نه، خیلی میز کارش ابتداییه. خب من الان این نئووفچ رو اجرا میکنم و به این شکل ما مشخصات ماشین مجازیمون رو داریم که به این شکل الان همه مشخصات رو آورد برای ما و خب دیگه همین دیگه، چیز دیگه از این میز کار نمیشه در آورد. سبکترین میز کار ممکن رو من نصب کردم دیگه بدون هیچ چیز اضافی. خب الان من یه ریبوتی که کردم خیلی مثل این که میز کار رو درست‌تر داریم و حالا من وارد هم میشم به این شکل و الان خیلی در واقع بهتر میز کار خودمون رو داریم و دیگه به اندازه کافی کامل هست دیگه. حالا اگه چیزی هم بیاره نمیدونم، من مثل این که بازم به مشکل برخوردیم اینجا و اصلا اشاره‌گری واسه یه موقعیت موشواره توی صفحه نداره و من میتونم روی دکمه‌های مختلف بزنم ولی خب اصلا نمیبینم این موشواره خودم رو که کجا هستش. به هر حال با صفحه کلید فکر میکنم که باید کار بکنیم به این شکل و همچنان خب الان اینجا بله ما موشوارمون رو هم داریم و میتونیم که بریم توی بخش‌های مختلف و تنظیماتی رو هم انجام بدیم. به این شکل الان خیلی بهتر ما این میز کار رو داریم. حالا نئووفچ رو هم دوباره من میتونم که برای مثلا اینجا اجرا بکنم و تمام صفحهش هم باید میتونستم بکنم که رفت. خب این مثل این که تمام صفحه میکنه و نئووفچ رو اینجا ما دیگه خیلی بهتر میتونیم اجرا بکنیم. خب بسیار بسیار سپاسگزارم که توی این نماوا هم همراه من بودید. خیلی خیلی خوشحال میشم شما هم تجربیاتتون و نظرتون درباره این توزیع رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید. همچنین اگه نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود خواهشمندم که بپسندیدش و توی کانال هم که اگه دوست داشتید میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.